به جای همه خصوصیات برجسته و ممتازی که در زن اسلامی مشاهده کردیم، امتیاز عمده زن غربی امروز این است که بتواند جلب نظر مردان رو بکنه و در معرض التزاز مردان قرار بگیره. زن غربی امروز شاخصش عبارت است از برهنگی. در مجلس رسمی مرد و زن شرکت میکنن، مرد باید کاملا پوشیده باشه، زن بایستی هرچه ممکنه به سمت عریانی پیش رفته باشه. زن غربی مظهر مصرف، آرایش، جلوه‌گری در مقابل مردان و وسیله هیجان جنسی نوع مرد. بقیه حرفایی که میزنن مثل قضیه عدالت جنسی، اینا همه حرفه، ظاهر قضیه است، باطن قضیه اونه. اسلام در رو بر روی اون مسیری که جنس زن را به این نقطه انحراف برسانه در رو بسته، اجازه نداده به وسیله حجاب.